نعمت‌های خداوند سه قسمت هستند، چون ابعاد انسانی سه قسمت هست: فکر و جان و جسم. همه نعمت‌های خداوند این سه قسمت و سه بعد انسانی را توانمند می‌کنند. هر نعمتی در زمینه خاص و این سه بعد انسانی که با نعمت‌های خداوند توانمند می‌شوند، سبب توانمندی انسان می‌شوند. در هیچ نعمتی مشکل منظور نشده. در هیچ نعمتی از نعمت‌های حلال خداوند ضرر منظور نشده. در هیچ نعمتی از نعمت‌های خداوند بی حرمتی، بی اعتباری، بی آبرویی، ذلت، خواری منظور نشده. یک سوال مطرح است: اگر همه نعمت‌های مادی و معنوی خاصیت مفید بودن دارد، چرا این همه مسلمان بدبخت است؟ روز به روز بی آبرو می شود، بی اعتبار می شود، ذلیل می شود، خوار می شود، بی حرمت می شود. برمیگردیم به همون مطلب اول آغاز سخن: شکر. شکر توان تزریق شده نعمت منتقل میکنه از نعمت به انسان و بعد به جامعه‌ای که اون انسان در اون زندگی میکنه.